یا الله، سلام علیکم، وقتتون بخیر باشه. علی شهباز هستم، مدرس ساز باقلاما به زبان فارسی به سبک ترکی. خوشحالم از اینکه دوباره فرصت شد بتونیم یه قسمت دیگه از ویدیوهای آموزشی ساز باقلاما براتون بذاریم. اول همه ویدیوها من باید یه معذرت‌خواهی داشته باشم به خاطر این یه ذره با تایم فاصله زیادی من دارم ویدیو میذارم، فقط به خاطر اینکه سرمون خیلی شلوغه و شدیداً سعی بر این دارم که رو نظم براتون ویدیو بذارم. بدون هیچ اتلاف وقتی بریم سراغ آموزشمون. قبل از آموزش سابسکرایب لطفاً، همون فالوی اینستامون، سابسکرایب کانال یوتیوبمون، لایک، شیر، حمایت کنید دیگه هر جور که میتونید، دوستتون داریم. خب آهنگی که میخوایم امروز با هم دیگه کار کنیم کدوم آهنگه؟ گوش بدید ببینید میشناسیدش. مطمئناً که میشناسید چون تو اینستا خیلی درخواست واسمون اومده بود واسه آموزش این آهنگ. Getir ya hamın saçlarını yol getir tabi senelleme benim yarama. خیلی آهنگ خفنیه، خوشگلیه، ولی چون حالا تو چطوری میگن قسمت‌های اول ویدیوهای آموزشی کانالمونیم نمیتونیم حرفه‌ایش رو واسهتون آموزش بدیم. پس قراره سطح مبتدی این آهنگ رو واسهتون آموزش بدیم که همه بتونن از این ویدیو استفاده کنن، همونایی که مبتدیان، همونایی که حالا نیمه حرفه‌ای دارن ساز میزنن و نیاز دارن فقط نوتش رو بدونن که یه سری تزیین‌ها و زینت‌ها روش اضافه کنن. شروع کنیم. ببینید اول کوک سازمون رو بگم چیه. کوک سازمون E A B'ه که حالا E میشه یادم رفت می لا دو، می لا دو کوکمون، خب که همون تو برنامه تیونر E A B نشون میده واسمون. استارت کارمون از کجاست؟ از اینجایی که اولش پورلا یا همون سرتما هم میگن بهش. پورلا چیه؟ ببینید سه تا نوت ما قراره درگیر بشیم. شما فکر کنید ما دو مدل نوت لا داریم. یک اینکه تک نوت لا رو قراره بزنیم که یه دونه لا، ببینید لا، اینو پورلا یعنی سه تا سیم هم میزنیم ولی در کل صدای لا به گوشمون میرسه. ببینید یکی اینو داریم لا، یه دونه اینو داریم چیه؟ ببینید دوتاشون هم صدای لا میده، ولی اینی که میگیم پورلا نوتاش چیه؟ یه لا از سیم بالا خالی، یه لا رو سیم وسط داریم، با همون انگشت می هم میگیریم. ببینید قفل میشه، ببینید خب قفل شد، محکم فشارش میدیم، این هم اینجا سر جاشه. خب لا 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 لا، اضافه رو پایین بالا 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 پایین بالا بالا بالا. اولش از اینجا شروع میشه. ببینید پرم راحت با خود راحت بزنید. حالا من خودم وقتی میزنم سه تا انگشت آخرم هم اونور میزنم. ببینید شاید یه ذره واسهتون سخت باشه ولی حالا این خیلی مهم نیست، فقط این که خود این لا رو بزنید کافیه. لا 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 بزن اشتباه ای بابا لا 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 لا. خب استارتش از اینجا، بعد میگه دو ره می می دو ره می می. خب حالا ویبرش هم میگم. ببینید این مدلیه. ویبره هر نوتی که ما داریم، شما فکر کنید ویبره چجوریه؟
یه نوتو میگیم مثلا نوت فا روی خط صافی من دارم واسه تون میخونم فا. ویبره باش چیکار میکنه؟ میگه فا. چجوری؟ خوشگلش میکنه. ویبره هر نوت ببینید سول لا سول فا می ره که نداره دو سی لا سول. سول هم که اینجا زدیم خارش نداره. خب پس ویبره ها رو متوجه شدیم. دو حالا میریم ببینیم میگه دو ره می می دو ره می می. پس دو ویبره دو ره می می. حالا وسطش یه لا میتونیم بزنیم، شاید یه ذره واسهتون سخت بشه ولی حالا میتونید هم بزنید این لا رو هم نزنید. کدوم؟ ببینید میگه دو ره می می لا لا آخر. میتونیم اینطوری هم بزنید دو ره می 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 دو. خب پس دو ره می می لا می می لا می دو. ادامه ره ره دو ره سی ره ره دو ره سی دو ره می می لا می می لا می دو ره ره دو ره سی. خب حواستون به مضربام باشه چجوری دارم میزنم ها. تکرار میکنم تکرار میکنم که دیگه ویدیو رو جلو عقب نکنید. یه دو سه بار داشته باشیمش. دو ره می می لا می می لا می دو. ادامه ره ره دو ره سی. بعد لا ره ره سی دو دو سی دو لا لا ره ره سی دو دو سی دو لا. از اول تا اینجا دو ره می می لا می می لا می دو ره ره دو ره سی لا ره ره سی دو دو سی دو لا. ادامه لا دو دو لا سی سی لا لا سی لا لا سی لا لا سی دو ره می. ببین اونجا تموم میشه با لا سی لا لا سی لا لا سی دو ره می. وصل میکنه دوباره به اولش که بتونه تکرار کنه. پس دوباره از اول میزنم دو ره می می لا می می لا می دو ره ره دو ره سی لا ره ره سی دو دو سی دو لا لا دو دو لا سی سی لا لا سی لا لا سی لا لا سی دو ره می دو ره می می لا می می لا می دو ره ره دو ره سی لا ره ره سی دو دو سی دو لا لا دو دو لا سی سی لا لا سی لا لا سی لا لا. حالا بار دوم که میخوایم میرسیم به تهش اینطوری تموم میشه لا سی لا لا سی لا لا سول لا سی دو ره. میره تو پارت دوم قطعمون که میگه سی دو ره ره طبیب سنلمه بنیم یارم. ادامه پس لا سی لا لا سی لا لا سول لا سی دو ره. خب این از این پارت دوم. پارت دوم میگه لا سی دو ره ره لا ره ره لا ره سی. تکرار لا سی دو ره ره لا ره ره لا ره سی. دو تا نوت اولی سری زده میشه. ببین لا سی دو ره ره لا ره ره لا ره سی لا سی دو ره ره لا ره ره لا ره سی دو دو سی لا دو دو سی لا. کل آهنگ همینه ها. دوباره لا سی دو ره ره لا
تکرار میکنه. البته سومی آخرش یه ذره فرق میکنه. از اول میزنم تیکه دومو ببینیم چجوری وصل میشه به پارت اولمون. 3 4 لا سی دو ره ره لا ره ره لا ره سی دو دو سی لا دو دو سی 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 لا لا سی دو ره ره لا ره ره لا ره سی دو دو سی لا دو دو سی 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 لا لا سی دو ره ره لا ره ره لا ره سی دو دو سی لا سی دو ره می. بار سوم دیدید چجوری وصل شد به اول؟ لا سی دو ره می دو ره می می لا می سو می لا می دو. البته این حرکت اولش آموزش ندادم. این چیه؟ این می سول حرکت چاپما، کوبش، کوبیدن. این که مضرب نداره. ببینید دوتا می میزنیم می می. پس دو ره. البته میگم اینا اجباری نیست توش زدن ها. چی دارم میگم؟ واسه زدن این تکنیک اجباری نیست چون داریم مبتدی آموزش میدیم. خب پس دو ره می می لا می سو می لا یا دو ره می می لا می می لا می دو ره ره دو ره سی لا ره ره سی دو دو سی دو لا لا دو دو لا سی سی لا لا سی لا لا سی لا لا لا. خب حالا کل آهنگ اینه. پس دو بار پارت اولمون زده میشه، 3 بارم پارت دوممون رو تکرار میکنه، برمیگرده به اولش. حالا با خوندنش بخوام، حالا یه سری از عزیزان میخوان که خوندنش ببینن به چه صورته، چجوری روش بخونیم بعد از اینکه زدیم. متنشم حالا پارت 1 متنشم میخونم واسهتون ببینید چجوریه. اولش میزنید، فکر کنید یه جا دارید اجرا میکنید، چجوری اجرا کردنش تو جمع. اصلا اولش یه دور میزنیم، ببینید سرعت رو میبریم بالا. نوتش یه ذره تغییر کرد، میخوام دقیقا مثل متنش بخونیم. saçlarını yol getiriyor, dili bülbül başı kemanı getirlere, git ara bul getir, saçlarını yol getiriyor. سرعتش یه ذره بره بالا بهتره. بعد متن دوم شروع میشه، متن سوم. همین چقدر راحت بود. البته که ما داریم فعلا گوشی، فعلا که دیگه تو کانال یوتیوب ما گوشی بلند کار میکنیم. خب با نوت نواختنش یه ذره سخته، زمان بره، ولی اصولی تره، درست تره. حالا یه سری از عزیزان که میخوان تو آرشیو آهنگاشون داشته باشن میتونن از این ویدیو استفاده کنم و اینکه یاد بگیرن این آهنگو، دوستانی که دوست دارن و واقعا خیلی آهنگ خوشگلیه و معروف. امیدوارم بتونید ازش استفاده کنید. در خدمتتون هستیم، هر سوالی بود اینستاگرام، تلگراممون در دسترسه، میتونید پیدا کنید.
و اینکه حمایتمون کنید، سابسکرایب، شیر، دوستاتون معرفی کنید، کسایی که ساز رو نمیشناسن باهاش آشنا کنید. همین. تشکر. وقتتون بخیر باشه. خدا نگهدارتون.